Lesson 12. The letter dal. Use this letter in a word and sentences. درس 12. حرف دال. با ذکر چند مثال در کلمه و جمله. دال دال دوا دوا دال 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 مثل درخت درخت دال ری خی تی درخت دال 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 مثل دهقان دهقان دال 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 مثل دکتر دکتر دال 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 مثل داوود دال الف واو دال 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 used at the end of this word but still have the same name and pronunciation. For example, آمد آمد دال آورد آورد. Use dal in sentences. دال پدر مریم دهقان است. پدر مریم دهقان است. دال انار دانه دارد. انار دانه دارد. دال دال ماما انار آورد. ماما انار آورد. دال دال داوود به فردوس سلام داد. داوود به فردوس سلام داد. دال دال دندان دندان دال دال داوود دندان درد است. داوود دندان درد است. دال دال دکتر به او دوا داد.
Match the words with pictures. دانش، دانش. دوا، دوا. دکتر،